سلام دوستان، به کانال هیستوری پادکست خوش اومدید. خوشحالم که باز با یه پادکست دیگه در خدمتتونم. این پادکست قسمت دوم زندگی نامه ابونصر محمد فارابی، ملقب به معلم ثانی، از بزرگترین فیلسوفان ایرانی در عصر طلایی اسلامه. پس اگه قسمت اول رو ندیدید، بعد از این پادکست حتما اون رو هم ببینید و نظراتتون درباره هر دو پادکست رو برام کامنت کنید. لایک یادتون نره و همچنین اگه از مطالب کانال خوشتون اومد، کانال رو سابسکرایب کنید و اگه علاقه‌مندید که از انتشار پادکست های جدید مطلع بشید، علامت نوتیفیکیشن یا همون زنگوله رو فعال کنید. بریم که این پادکست رو با هم شروع کنیم. از عصر فارابی تا عصر سبزواری، یعنی از سده نهم تا نوزدهم میلادی، مبحث خلق جهان و حدوث و قدیم بودن دنیا مهمترین بحث تفکر اسلامی بود. فارابی به پیروی از ارسطو معتقد بود که جهان قدیمه، اما برای اینکه از چارچوب تعالیم اسلامی خارج نشه، سعی کرد بین عقیده ارسطو و مسئله خلق جهان در قرآن راهی پیدا کنه. به همین سبب سعی می‌کرد موضوع فیضان و تجلی رو با روش عقلی توضیح بده. فارابی عقل و انواع اون رو ابداع خداوند می‌دونه، اما اظهار می‌کنه که این ابداع در زمان اتفاق نیفتاده. فارابی معتقده که عقل فعالی که ارسطو ازش صحبت میکنه همون وحی قرآنیه. فلسفه فارابی آمیزه ایست از حکمت ارسطویی و نوافلاطونی که رنگ اسلامی و به خصوص شیعی اثناعشری به خودش گرفته. ابونصر در حوزه منطق و طبیعیات ارسطویی، در اخلاق و سیاست افلاطونی و در مابعد و طبیعه به مکتب فلاتینی گرایش داشت. فارابی از کسانی بود که می‌خواستند آراء مختلف رو با هم وفق بدن. اون در این راه بر همه گذشتگان خودش سبقت گرفت و در این قضیه تا جای پیش رفت که گفت فلسفه یکی بیشتر نیست و حقیقت فلسفی هر چند مکاتب فلسفی متعدد باشند، متعدد نیست. فارابی به وحدت فلسفه سخت معتقد بود و برای اثبات اون ادله بسیاری ذکر کرد و رساله‌های متعددی نوشت که از اون جمله کتاب الجمع بین رأی الحکیمین، افلاطون الالهی و ارسطو تالیس به دست ما رسیده. فارابی معتقد بود که اگر حقیقت فلسفه یکیه، باید بشه در میان افکار فیلسوفان بزرگ به ویژه افلاطون و ارسطو نقطه اشتراک به وجود بیاری. فارابی همچنین میان این دو فیلسوف یونانی تعدادی اختلاف نظر پیدا کرده بود، اما معتقد بود که این اختلافات سطحیه و در مورد مسائل اساسی نیست، مخصوصا اینکه این دو مبدع و پدید آورنده فلسفه بودند و تمام فیلسوفان بعدی کم و بیش به این دو متکی بودند. البته شکی نیست که فارابی در زمینه ایجاد اشتراک بین ارسطو و افلاطون زحمت زیادی کشید، اما نکته‌ای که باید در نظر بگیریم اینه که یکی از منابع فارابی در این زمینه کتاب اصولوجیا یا ربوبیت بود که یکی از بخش‌های کتاب تاسوعات فلوتین فیلسوف مصری بود، اما فارابی فکر می‌کرد که این کتاب نوشته ارسطوئه و چون در این کتاب به یک سری آراء افلاطونی برخورد کرده بود، همین امر اون رو بر این زمینه تشویق می‌کرد که بین ارسطو و افلاطون ایجاد اشتراک بیشتری داشته باشه، در حالی که مطالب این کتاب اساساً نوشته ارسطو نبود بلکه تألیف فلوتین فیلسوف مصری بود. بنابراین اگرچه فارابی در این زمینه به موفقیت کامل دست پیدا نکرد، اما راه رو برای دیگر فلاسفه اسلامی باز کرد، بدین ترتیب که ما بین ارسطو و عقاید اسلامی یک نوع هماهنگی و نظم فلسفی ایجاد کرد و فلسفه ارسطو رو سرچشمه و اصل فلسفه اسلامی قرار داد. فارابی همچنین مطالب ارزشمندی رو در حوزه موسیقی از خود به جا گذاشت و در کتاب احصاء العلومش در تعریف موسیقی میگه علم موسیقی به طور کلی از شناختن انواع لحنها و آنچه الحان از آنها تألیف میشوند بحث میکند و روشن می‌سازد که الحان برای چه غرضهایی باید ساخته شوند و چگونه باید تألیف شوند و بر چه حالی باید باشند تا تأثیر آنها بر گوش مستمع بیشتر و دلنشین تر باشد. کتاب موسیقی کبیر شاهکار فارابی در علم موسیقی که با ترجمه آذرتاش آذرنوش به فارسی برگردونده شده. به گفته دکتر عبدالامیر سلیم این کتاب عظیمترین کار دوره اسلامی در حوزه موسیقیه. ابونصر در این کتاب سعی کرده که آراء پیشینیان در مورد موسیقی رو جمع‌آوری کنه.
فارابی در موسیقی کبیر از مباحثی از موسیقی سخن میگه که بیانگر وجود علم تئوری در موسیقی ایرانی از قرنها پیش بوده و اینکه بحث صداشناسی، ایقاع یا وزن، ضربهای پیچیده و ساده در موسیقی وجود داشته. فارابی در موسیقی کبیر از دو نوع تنبور بغدادی و خراسانی هم سخن گفته. وی همچنین از ساز شاهرود و شکل اون سخن گفته و زمانی که شاهرود رو توضیح میده از فاصله پنجم یا پرده پنجم هم بحث کرده. سرانجام فارابی پس از قریب به 6 دهه فعالیت علمی در سن 80 سالگی در دمشق از دنیا رفت، اما آثار اون تا امروز منشأ الهام و اثرپذیری فیلسوفان بسیاری شده. ممنونم که تا پایان این پادکست همراه من بودید. بعد از این ویدیو یادتون نره حتما قسمت اول رو هم ببینید و اگه از هر دو پادکست خوشتون اومد اون رو لایک کنید و نظراتتون رو برام کامنت کنید. ضمناً ما هر هفته روزهای شنبه، چهارشنبه و پنجشنبه پادکست جدید داریم، پس با فعال کردن علامت نوتیفیکیشن یا همون زنگوله میتونید از انتشار پادکست های جدید با خبر بشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.